اکبر الله اکبر. تا کنون روشن شد که دو اصل از اصول کلی را سوره مبارکه الرحمن دارد تفصیل میدهد که اونها جز جوامع الکلمند. اصل اول ناظر به کون تام است که فرمود الله خالق کل شیء، یعنی کل ما صدق علیه انه شیء هو مخلوق الله سبحانه و تعالی. این اصل که ناظر به کون تام است، سوره مبارکه الرحمن بخش مهم اینها را تشریح میکنه. اصل دوم که اونم جز جوامع الکلمه است به موجب کلیه است، این است کل ما خلقه الله تعالی فهو احسن ما یمکن، یعنی هر چرا خدا خلق کرد به زیباترین وجه خلق کرد که از اون زیباتر محال بود. یعنی زمین از این بهتر ممکن نبود، آسمان از این بهتر ممکن نبود، انسان از این بهتر ممکن نبود. سرش هم اون قیاس استثنایی بود که سه تالی فاسد داشت و با بطلان اون توالی سگانه مقدم ثابت می شد. و اون این بود که اگر جهانی بهتر از این، آسمانی بهتر از این، زمینی بهتر از این، انسانی بهتر از این ممکن بود و خدا خلق نکرد، اما للجهل است او للعجز است او للبخل و تالی به اثره مستحیل فالمقدم مثله. اگر زمین بهتر از این ممکن بود، آسمان بهتر از این ممکن بود، دریا و صحرا و هوا بهتر از این ممکن بود و انسان بهتر از این ممکن بود و خدا خلق نکرده بود، معاذالله یا برای اینکه جاهل بود یا برای اینکه جاهل نبود ولی قادر نبود، یا برای اینکه جاهل نبود قادر بود ولی معاذالله بخل داشت وجود نداشت، اما للجهل اول عجز اول بخل و تالی به اثره مستحیل فالمقدم مثله. بنابراین انسان از این بهتر ممکن نیست. اگر یه موجودی بهتر از این باشه میشه فرشته، دیگه انسان نیست. به خدا فرشته فراوانی داره، نه دیگه قدرت خدا چون نامحدود است تالی فاسده است. میگیم اگر بهتر از این ممکن بود و خدا خلق نکرده بود، یا برای جهل است در حالی که او به کل شیء علیم، یا معاذالله برای عجز است او کل شیء قدیره، یا معاذالله برای بخل است هو الجواد ان اعطا و هو الجواد ان منع، که امام کاظم سلام الله علیه فرمود جود او نامتناهی است. اگر بهتر از این ممکن بود و خدا خلق نکرده بود، برای یکی از این ستالی بود و هر ستالی مستحیل است فالمقدم مثله. بله دیگر انسان یعنی همین، یعنی ذات اقدس اله بو علم میده، قدرت میده، اختیار میده، دو تا راه را در اختیارش میده، اما شاکرا و اما کفورا. انسان یعنی همین دیگه. اگر بخواهد یک طرفه خلق کند، اون میشه یا جماد یا نبات یا نظیر فرشته. دو طرفه بخواد خلق کند باید آزاد خلق کند دیگر. لذا فرمود لا اکراه فی الدین، از این زیباتر دیگه ممکن نیست. اگر بخواهد یه موجود انسان باشد باید آزاد باشد. اگر یه طرفه باشد که دیگه انسان نیست. فما دو طرف را در اختیارش قرار میدیم. ماه بهتر از این ممکن نیست، آفتاب بهتر از این ممکن نیست. یعنی موجودی که نظمش دقیق و ریاضی باشد و حرکتش هم برای آن باشد که جهان را تأمین کند. فرمود به این که ما کل جهان را 6 دوره خلق کردیم که بحثش از
سوره مبارکه الرحمن اینها کنار است. خلق السماوات و الارض فی 6 ایام، یعنی 6 دوره تطورات خلقت که در آیات قبل هم گذشت. اما تأمین ارزاق مردم به فصول 4 است و قدر فیها اقواتها فی 4 ایام، که این 4 ایام هیچ ارتباطی به اون 6 ایام ندارد. اون 6 ایام مربوط به تطورات میلیاردی اصل جهان خلقت است که 2 روز شمال زمین، 2 روز شمال آسمان، 2 روز شمال بین الارض و السماء، این 6 ایام. اما قدر فیها اقواتها فی 4 ایام مال فصول 4 است. بهار منظم، پاییز منظم، تابستان منظم، این قوس اللیل و قوس النهار کاملا منظم. خب از این زیباتر دیگه ممکن نیست. انسان باید آزاد باشد دیگه. اگر یه موجود یه طرف خلق میکرد، یا پایین یا بالا، حالا یا میشد سنگ و گل یا میشد فرشته و ملک، یه موجودی باید باشد آزاد خودش راه رو انتخاب بکند دیگر. انسان از این زیباتر دیگه ممکن نیست. از این وضع زیباتر اگر ممکن بود و خدا خلق نکرده بود معاذالله، لو کان فی العالم انسان احسن او سماء احسن او ارض احسن او نبات احسن او جماد احسن و ذات اقدس اله خلق نکرده بود، این مقدم اما للجهل است او للعجز است او للبخل، این تالی و تالی به اصله الثلاث مستحیل فالمقدم مثله. برهان عقلی، اون عقل است که قرآن را میفهمد، اون عقل است که میگوید این کتاب کتاب الهی است. ما با عقل حجیت قرآن را ثابت میکنیم. عقل میگوید غیر از خدا احدی نمیتواند اینجور حرف بزند. ما با عقل حجیت قرآن را ثابت میکنیم، با عقل معجزه بودن قرآن را ثابت میکنیم، با عقل بی‌نظیر بودن قرآن را ثابت میکنیم. غرض آن است که هر چیزی هر چه خاص خدا به او داد، انسان آزادی میخواد به او داد و بهترین نعمت برای انسان همون آزادی است. فرمود لا اکراه فی الدین، کسی مجبور نیست. اما یکی بهشت است که جهنم، یکی راه اعتیاد است، یکی راه احتیاط، هر دو راه در اختیار انسانه. خب پس این اصل بعدی که هر چیزی به احسن وجه خلق شد، در آیات دیگر به عنوان جوامع الکلم آمده. این عروض القرآن که تو روایات هست اونا رو در شرح میده. اصل سوم و چهارم اینه. اصل سوم این است که اینایی که ما خلق کردیم رها نکردیم و اینها هم وظیفه شناسن. ما اینها را رها کردیم که تفویض کرده باشیم معاذالله، نه اینها ما را رها کردن. اینها بندگان مایند. هیچ موجودی در عالم گناه نمی کند مگر انسان. هیچ سنگی گناه نمی کند، هیچ خاشاکی گناه نمی کند. ما به زمین گفتیم زمین، به آسمان گفتیم آسمان، تابع فرمان ما باشید. فقال لها وللارض اتیا طوعا او کرها، تابع ما باشید، میخواهید یا نمیخواهید. قالتا اتینا طائعین، عرض کردن میخواهیم، با میل و رغبت هم میخواهیم. هیچ موجودی در عالم گناه نمی کند الا انسان. اینه که تو بعضی روایات دارد اگر خدای ناکرده کسی بیراه رفته است، زمینی که رو راه می رود او را لعن می کند، آسمانی که بر او سایه انداخت او را لعن می کند. هیچ چیزی تو عالم گناه نمی کند مگر انسان.
آیا واقعا حیوانات هشت دارن یا انسانهایی که به صورت حیوان در میان؟ چون در ذیل ازل وحوش و حشرت هم آمده است به این که منظور انسانهایی هستند که به صورت حیوانات در میآیند. گرچه برخی از روایات دارد که اگر ستم کردن اونام اگر احیانا یه اختیاری داشته باشن و یه ستمی بکنن باید یک تکلیفی داشته باشن. برای اونا تکلیفی نیامده. شاید تشبیه باشد و شاید این قول حق باشد که ازل و هوش و حشرت یعنی انسانهایی که به صورت وحشی در حیوان در میان، یا نه هر موجود هش می شود، من زمینش هش می شود، آسمان هش می شود، برای شهادت دادن شهادت کردن. اسبی که مظلوم شده از شهادت میدهد، شکایت میکند، نه اینکه اون اجماع برای اون قرنا با دیگر محاکمه بکنند. شاید اون لسان تشبیه باشد. اگر واقعا این باشد اونها با دینی داشته باشند، تکلیفی داشته باشند، شریعتی داشته باشند، پیغمبری داشته باشند. اینها رو باید ملتزم شد دیگر. بنابراین این که فرمود فقال لها وللارض، یعنی به آسمان و زمین گفتیم ائتیا طوعا او کرها، ما حرفمون تثنیه بود اما اونا تثنیه جواب ندادن، اونا جمع جواب دادن. فقال لها وللارض ائتیا، این تثنیه است. طوعا او کرها قالتا، این تثنیه است. قالتا اتینا طائعین، نه طائعین. عرض کردن ما همراه این قافله با طوع و رغبت فرمان تو را میبریم. اگر گفتیم زمین قارون را فرو ببر، میگه چشم. و خسفنا بهی و بداره الارض. دریا خوش شو فضرب لهم طریقا فی البحر یبسا، میگه چشم. چیه که چشم نگفته؟ اگر با آهن سخت کوره بلند میخواهد، گفتیم در دست داوود ما نرم بشو، گفت چشم. و علنا له الحدید. چی چشم نگفته تو عالم؟ زمین گفت چشم، انشقاق قمر گفت چشم، به دریا گفتیم شکافته شو، گفت چشم. به زمین گفتیم شکافته شو، گفت چشم. و ما گفتیم شکافته شو، گفت چشم. به حبه ها میگوییم شکافته شو، میگه چشم. چیزی تو عالم نیست که اطاعت نکند یک، و این اطاعتش با طوع و رغبت و میل نباشد. این دو اکراهی در کار نیست. قالتا اتینا طائعین، نه طائعین. ما دو نفر همراه قافله هستی با طوع و رغبت اطاعت بکنیم. لذا سجده میکنن. اگر فرمود و نجم و شجر و یسجدان، یعنی یخضعان. این اصل سوم. اصل چهارم آن است که گرچه هر فیضی که باشد من الله سبحانه و تعالی است، اما مرگ و زندگی به دست اوست. هیچ کسی حیات آفرین نیست. فرمود حیات به دست خداست. ممکن است به حسب ظاهر کسی خیال بکند فلون دارو اثر بخش بود، فلون بیمار را فلون طبیب شفا داد. فرمود اینا خیال است. همونطور که آسمان و زمین را خدا خلق کرد، مرگ و زندگی را هم او خلق کرد. مرگ به دست اوست، زندگی به دست اوست. اسباب و علل فراوانند. خلق الموت و الحیات یحیی و یمیت. لذا فرمود مبادا شما خیال بکنید حیات گیاهان به دست شماست. شما که کشاورزید باید بدانید کار شما کشاورزی نیست، کشاورز ماییم. شما کارتون حرث است، انبارداری است، نقل و انتقال حبه ها و بذره ها و نهال ها از انبار یا از کنار باغ به مزرعه و باغ است. همین که اینا احیا نیست، اینا حیات بخشی نیست. شما یک گونه گندم را از انبار به دل خاک میسپرید. چقدر این آیات شیرینه. فرمود مبادا خودتون رو خیال بکنید که زارعید. افرعیتم ما تحرسون انتم تزرعون و هم نحن زارون. زارع ماییم، شما اهل حرثید، ما یک حارس داریم.
یک زاره. حارس کسی که این گندم ها و این جو ها و این برنجا و این جماد را از انباء تحویل جماد دیگر میداد. همین این که احیا نیست. اونی که فرمان میدهد این حبه مرده را زنده میکند، بخشش رو به صورت ریشه به دل خاک میبرد، بخشش رو به صورت خوشه و شاخه بالا میآورد، او را جان میدهد خداست. فرمود ما زاره ایم. یه مقداری بذر پاشی کردید خبر ندارید.